اجازت بدید امروز یک صحبت انجام دهیم. همین روز اگر امکان داشته باشید. ما قرار داریم در محله معروف شبچراغ شهر باختر. بیننده‌های عزیز، قهرمان برنامه ما الک از بینای بلندوشیانه بیرون شدند. سلام. شما خوب هستین؟ ما خوب هستن. از تلویزیون خطلون زیورشاه. شما بیشتر تمرین‌های خود را با شاگردان در همینجا انجام میدید؟ 70 ساله همین میدوانم اینجا. به تعریف زیاد نمیکنیم، میبینیم که شاگردان چگونه مهارت دارند، تمرین آنها چگونه. همین را میبینم خرسان میشه. یعنی نارسایی میدان ورزشی برای تمرین داره شما؟ روخت بعد چمپیون میره گفتیم سال 2006 بود. سخن پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم ایمانی چخیر رد نکردن. عبدالله نامدار این بچه که 7 سال شد مشق میکنه، ای 6 سالگیش مشق میکنه.